همه ما از درون شبیه هم هستیم. تمام احساسات زمانی که واقعی باشند غیر ارادی هستند. یک مرد هرگز صادق‌تر از زمانی نیست که خود را دروغگو بداند. چندین محافظت خوب در برابر وسوسه وجود دارد، اما مطمئن‌ترین از بین آنها ترسو بودن است. این بخش‌هایی از کتاب مقدس که نمی‌توانم آنها را بفهمم نیست که مرا آزار می‌دهد، این بخش‌هایی است که می‌فهمم. زمانی که شخصی نتواند خود را فریب دهد، احتمال کمی وجود دارد که او بتواند دیگران را فریب دهد. سن و سال مسئله ذهن است در مقابل ماده. اگر برای تو مهم نباشد، مهم نیست. رفاه بهترین محافظ اصول است. بیرون ماندن از چیزی راحت تر از بیرون رفتن از آن است. هرگز کاری را که پس فردا می توانید انجام دهید به فردا موکول نکنید. هر زمانی که خود را در کنار اکثریت دیدید، زمان مکث و فکر کردن فرا رسیده است. در صورت لزوم در لباس پوشیدن خود بی احتیاط باشید، اما روحی مرتب داشته باشید. بیایید چنان زندگی کنیم تا در هنگام مرگ حتی مرد شور هم ناراحت شود. وفاداری به عقاید متحجر هرگز زنجیری را نشکسته و روح انسانی را آزاد نکرده است. نگو پیرزن فریاد زد، او را بیاورید و بگذارید فریاد بزند. همه چیز انسانی رقت انگیز است. منبع مخفی طنز شادی نیست، بلکه غم و اندوه است. طنز در بهشت وجود ندارد. ترس از مرگ ناشی از ترس از زندگی است. انسانی که به طور کامل زندگی می کند آماده است تا در هر زمانی بمیرد. در برابر هجوم خنده هیچ چیز نمی تواند تحمل کند. کسی که نمی خواند هیچ مزیتی نسبت به کسی که نمی تواند بخواند ندارد. رعد خوب است، رعد چشمگیر است، اما این صاعقه است که کار را انجام می دهد. مردی که گربه را با دم حمل می کند، چیزی را می آموزد که به هیچ وجه دیگر نمی تواند یاد بگیرد. اصول هیچ نیروی واقعی ندارند مگر زمانی که فرد به خوبی تغذیه شود. وقتی شک دارید، حقیقت را بگویید. اعتقاد من این است که تقریباً هر سخنی که با فن بیان گفته شود، فرصت خوبی برای فریب دادن دارد. حقیقت قدرتمند است و پیروز خواهد شد. هیچ اشکالی در این سخن نیست، جز این که اینطور نیست. فردی که ایده جدیدی دارد تا زمانی که ایدهش به موفقیت برسد، کارش لنگ است. مردم زمین بدون زن چه خواهند بود؟ آنها کمیاب خواهند بود، خیلی کمیاب. نمیتوان انتظار داشت که یک مرد دایره مانند فوراً در یک سوراخ مربعی قرار گیرد. او باید زمان داشته باشد تا شکل خود را اصلاح کند. چرا در تولد شادی می‌کنیم و در تشییع جنازه غمگین می‌شویم؟ به این دلیل است که ما اون شخص درگیر نیستیم.
دوست ندارم خودم را متعلق به بهشت یا جهنم کنم. من در هر دو مکان دوستانی دارم. آموزش عمدتاً شامل چیزهایی است که ما یاد نگرفته ایم. قوانین انسان کوچکتر را کنترل می کنند. رفتار درست انسان بزرگتر را کنترل می کند. کلاسیک کتابی که مردم آن را می ستایند و نمی خوانند. حقیقت عجیب تر از چیز ساختگی است، به این دلیل که چیز ساختگی موظف است به احتمالات پایبند باشد، اما حقیقت نه. صداقت بهترین سیاست است وقتی پول در آن باشد. وفاداری به ملت همیشه وفاداری به حکومت زمانی که شایسته آن باشد. یک مرد بدون تایید خودش نمیتواند راحت باشد. عهد شکسته بهتر از هیچ عهد. زندگی بی‌نهایت شادتر میشد اگر در سن 80 سالگی به دنیا می آمدیم و به تدریج به 18 سالگی نزدیک می شدیم. خشم اسیدی است که می تواند به ظرفی که در آن ذخیره می شود بیشتر از هر چیزی که روی آن ریخته می شود آسیب برساند. هیچ چیز به اندازه عادات دیگران نیاز به اصلاح ندارد. نکته مهم، اندازه سگ در دعوا نیست، بلکه اندازه دعوای سگ است. لیاقت داشتن افتخارات و نداشتن آنها، بهتر از داشتن آنها و لایق آنها نبودن است. وقتی به یاد می‌آوریم که همه دیوانه هستیم، رازها ناپدید می‌شوند و زندگی توضیح داده می‌شود. از وهم‌های خود جدا نشوید. وقتی آنها رفتند، شما ممکن است هنوز وجود داشته باشید، اما دیگر زندگی نمی‌کنید. ابتدا حقایق خود را دریافت کنید، سپس می‌توانید آنها را هر طور که می‌خواهید تحریف کنید. بخشی از راز موفقیت در زندگی این است که آنچه را که دوست دارید بخورید و اجازه دهید غذا کارش را در بدن شما انجام دهد. هرگز با افرادی که جوهر را روی بشکه می‌خرند دعوا نکنید. کار شامل هر کاری است که یک بدن موظف به انجام آن است. بازی شامل هر کاری است که بدن موظف به انجام آن نیست. جالبترین اطلاعات از کودکان می‌آید، زیرا آنها همه آنچه را که می‌دانند می‌گویند و سپس متوقف می‌شوند. پیشگویی یک تجارت خوب است، اما پر از خطر است. من در مراسم تشییع جنازه شرکت نکردم، اما نامه خوبی فرستادم که مراسم را تایید کردم. افکار خود را از مشکلات خود دور کنید، با گوش، پاشنه پا یا هر راه دیگری که می توانید این کار را انجام دهید. تنها چیزی که در این زندگی نیاز دارید نادانی و اعتماد به خود است و آنگاه موفقیت شما حتمی است. بی پولی ریشه همه بدی هاست. عمل کار را بیشتر پیش میبرد تا حرف، اما نه همیشه. هرچه بیشتر توضیح میدهی بیشتر متوجه نمیشوم. کلمه مناسب ممکن است مؤثر باشد، اما هیچ کلمه‌ای به اندازه مکس در زمان مناسب مؤثر نبوده است.
وقتی مردم به ما احترام نمیگذارند به شدت آزرده میشویم. با این حال هیچ کس در قلب خود زیاد برای خودش احترام قائل نیست. در مورد عمل ممنوع جذابیتی وجود دارد که آن را خیلی زیاد مطلوب می کند. خوشحال بودم که توانستم سریع جواب بدهم و این کار را کردم. گفتم نمیدانم. رمز پیشی گرفتن این است که شروع کنید. تمام کلی حرف زدن ها از جمله این یکی اشتباه هستند. برای آب و هوا به بهشت بروید، برای همنشین خوب داشتن به جهنم. تحمل چند چیز سخت‌تر از آزاری است که یک مثال خوب وارد می کند. ضرورت داشتن لازمه استفاده از شانس هاست. لباس مرد را می سازد. افراد برهنه تأثیر کمی بر جامعه دارند یا اصلاً تأثیر ندارند. ترک سیگار ساده ترین کار دنیاست. میدانم چون هزاران بار این کار را انجام دادم. عموم مردم تنها معتقدانی هستند که نظرشان ارزش هر چیزی را دارد. نژاد بشر یک سلاح واقعاً مؤثر دارد و آن خنده است. اگر راست بگویید، لازم نیست چیزی را به خاطر بسپارید. بهترین راه برای شاد بودن این است که سعی کنید دیگران را شاد کنید. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.